با حساب 2 ساعت و اندی زینب از حال رفت. پایش امضا زدن خیلی زود، نامه را تا زدن خیلی زود. نامه را تا نکرده در واقع کوفیان جا زدن خیلی زود. آستین‌های قتل مهمان را ظهر بالا زدن خیلی زود. باغداران کوفه هم آن شب سکه لازم شدن خیلی زود. مثل قاضی شریح مثل شمر همه عالم شدن خیلی زود. همه دارها خریدار سر مسلم شدن خیلی زود. نامداران کوفه ظهر دهم نیزه داران شدن خیلی زود. قاریان وای باعث قتل خود قرآن شدن خیلی زود. اسب خونیال رفت خیلی دیر، با پر و بال رفت خیلی دیر. شن آماده گشت خیلی زود، توی گودال رفت خیلی دیر. با حساب 2 ساعت و اندی زینب از حال رفت خیلی دیر.